؟27 این ماه با اکثر روایت گویم روز سه‌شنبه روز معراج پیغمبر خداست. بزرگی این ماه را انا همین شرفش همین است که حبیب خدا در این ماه نزد پروردگارش و درخواست پروردگار نزد الله رفتگی هست که این است سوره اسراء: سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. پروردگار این شب معراج، این عروج رسول اکرم به نزد خودش به نص قرآنی و آیت‌های قرآنی برای ما و شما خبر داد. اگر کسی که این معراج پیغمبر را قبول ندارد یا میگوید که وی در خوابش رفتگی است به جسم نرفته است، وی کافر می شود. زیرا این نص قرآنی است که محمد صلی الله علیه و سلم نزد پروردگار رفتگی هست، که قرآن هم این حکایت میکند که میگن در روایت ها که شاید در خانه ام هانی بود از یکی زنهایش. بعضی روایت ها این است که بین حتیم، همون بین یک سنگی که در کعبه هست و بین خانه کعبه همونجا یک کاواکی هست، یک شادی هست. همونجا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با پهلو بودن، خواب بود. سبحان الذی اسری بعبده لیلا من المسجد الحرام. کلمه لیل استفاده می شود که لیل این شب را میگن عرب ها. شب حضرت میگه خواب بودن که ناگاه کسی پایش میمالید. چگونه ای که یک فرزند پای پدر میمالد، پایش میمالید. نگاه میکند که جبرائیل امین در پهلوش نشسته است. جبرائیل پای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مالیش میداد و میمالید. حضرت از جاش گفتند السلام یقریئک السلام، ای محمد از جات خیز که الله به تو سلام فرستاد و تو را با یک تشریف رسمی به سوی آسمان دعوت دارد. الحال ما و تو یک جایه باید سیری بر آسمان کنیم. حبیب خدا میگوید از جاش خیستند. براقی که از اسب پستر و از خچیر بالاتر بود میگوید پیغمبر و رنگی سفید داشت که با یک چشم نگاه کردن سرعت حرکتش اینقدر تیز بود که حتی چشم رسیدگی ده این براق میرسید. بالای این براق مرا سوار کردند و این جلوی براق می داشتگی جبرائیل امین بود که میگوید مرا حرکت دادن به مسجد اقصی آوردن که این در فلسطین است. وقتی اینجا رسیدم یک توده پیغمبرهای زیاد از دوره های حضرت آدم تا حضرت عیسی در این مسجد اقصی روحشان وجود داشت. وقتی ما داخل مسجد شدیم به خیال گذرانیدم که نماز کی میخوانده باشد. حضرت ابراهیم میگوید از بین این پیغمبرها نزد من آمد و دست مرا گرفت و پیش نماز آورد. گفت تا امروز این مسجد اقصی از بنی اسرائیل بود و اینجا گویم نزول وحی بود و همه پیغمبرها از این مکان برآمدند. از این روز اعتبارا این مسجد اقصی از تو و از پیروان تو هست. چگونه ای که امروز این مسجد اقصی در دست مردم یهود است که مسلمان ها را در اونجا خیلی آزار و مشقت میدهند، که چگونه ای که امروز هم این دست خونالود یهود هیچ خانه مسلمان قرار نمیماند. فرزندهای مسلمان ها گویم همه بیچاره ها یتیم و در بدر و سرسان و سرگردان است از دست این قوم ظالم. خداوند در آن نقشه هایی که اینها نسبت مردم مسلمان میکشند خودشان خدای مهربان سرگردان بگرداند و چگونه ای که خانه مسلمان ها را این قوم ویران کرده ایستادند، سرسان و سرگردان دارند، خدای خاندان اینها را ویران بگردانید. حبیب خدا میگوید 2 رکعت نماز خواندیم. مختصرا من میگویم برای فضیلت همین ماه رجب. حضرت میگوید در براق مرا سوار کردند
و آسمان از حضرت آدم سرکردگی در آسمان اول پروردگار میگوید آسمان ها را زینت داد. بعد زینت دادن تمام پیغمبرها را امر کرد که حبیبی مرا پیشواز گیرید. ملائکه ها را میگوید صفی در صف کرد. حبیبی خدا هر آسمانی که میدرامد السلام علیک ایها النبی، ای پیغمبری خدا خوش آمدی گفته پیشواز میگرفتند. حضرت آدم بود. در دویم آسمان میگوید حضرت عیسی را دیدم. در سوم آسمان حضرت یوسف را دیدم که خیلی حسن زیبایی داشت که چنان حضرت یوسف میگوید زیباگیش دیدم، آنقدر زیباگی داشت که قریب گویا نصف زیباگی تمام بنده های خدا در چهره حضرت یوسف گذاشتگی بود. لیکن حضرت جابر چی میگوید؟ وقتی میگوید پیغمبر خدا جمال حضرت یوسف را تعریف کردن، و خدا قسم میگوید شب از شبها که ماهتاب 15 روزه بود، اینقدر روشن بود. من نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمدم، زیارت کردم، یک بار نظر میکردم به ماهتاب، یک بار نظر میکردم به چهره حبیبی خدا محمد. قسم به خدا گفت چهره محمد از آفتابم دیده روشنتر بود، از همون ماهتابم دیده چهره رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روشنتر بود. اگر خداوند حسن نصف بندگانش در جمال یوسف گذاشته باشد، تمام حسن بنده هاش در محمد صلی الله علیه و سلم گذاشتگی بود. حضرت میگوید وقتی نزد حضرت موسی برآمدم، حضرت موسی وقتی که با او سلام علیک کردیم از او جدا شدم، حضرت گریه کردند. گفتن ای پروردگارا چه محترم شخصی، چه پیغمبری که همه شرف و بزرگی را بر این دادی، در دوام 23 سالی که دعوت کرده است همراه امتانش همگی وارد جنتش میکنی. اینقدر دعوا و اینقدر دعوتی که ما کردیم، لیکن ما خود روز قیامت نجات میابیم و امتهای گناهگار ما وارد دوزخ میشوند. نزد حضرت ابراهیم برآمدیم، از اون میگوید بعد سدرت المنتهی رفتیم. سدرت المنتهی مکانی بود که در پهلوش قرآن میگوید جنت واقع بود. وقتی در اینجا رسیده میگوید پرده های نور بود. وقتی پس نگاه میکنیم که جبرائیل نیست. بین تا آسمان هفتم میگوید همراه جبرائیل میگوید یک جایه بودیم. وقتی در این سدرت المنتهی رسیدم نگاه میکنم محمد، میبینم جبرائیل نیست در پهلوی ما. پرسان کردیم ای جبرائیل آیا این مکانی هست، آیا این وقتی هست که تو دوست در اینجا خالی بگذارد؟ حضرت جبرائیل چی گفتن؟ گفتن ای محمد لو تقدمت شبرا لاحترقت، ما برای خود یک مکانی خاصه ای داریم، اون مقام توست. قسم به عظمتی پروردگار گفت اگر به مقدار یک مورچه پیش روم 600 بال مرا همین تجلیات الهی می سوزاند، دیگر ما پیش رفتن نمیتونیم گفت، اون پیش دیگر حق توست. حتی پیغمبری خدا گوییم به مکانی رسیدن که یک مکانی نور بود، با پروردگار سلام علیک کردند، چی گفت و گزار کردند. مختصرا میگردیم، ما سوال ها زیاد است. بعد از آنجا وقتی که پایان آمدن، وقتی پایان زمین آمدن، باز در همون کنار خواب بود، همون کنار ده جبرائیل وقتی که رسول اکرم گذاشت، ابو جهل لعین سحر به نزد رسول اکرم آمد و گفت آیا از آسمان یگان خبر داری یا نداری؟ از حساب تمسخرانه وای به خاطر گوش کردن سخن آسمان نبود، فقط مذاق میکرد، فقط تمسخر میکرد. آیا از آسمان یگان خبر داری؟ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند ای ابو جهل، گفتند امشب من از همین مسجد مکه مکرمه و مسجد اقصی فلسطین رفتم. ابو جهل میگه چنان خنده کردند، گفتن همین 6 ماهه مسافه ای که بین مکه و بین فلسطین است تو همین شب رفتی؟ گفت بله همین شب من رفتم. گفت خنده کنان میگوید، خنده کنان به خانه ابوبکر صدیق آمد.
رسول را استونی حنانه بشناخت. مولوی رومی در زیر همین آیت میگوید پیغمبر یک چوی خرما شناخت. بالا یک چوی خرمایی که میبرآمد و مردم موعظه میکرد، وقتی اون چوی خرما را ترک کرد و بالای منبر دیگر برآمد، همان چوب خرما گریه کرد که پیغمبر خدا تا امروز بالای من میبرآمدی، چی شد که امروز ما از پای مبارک تو محروم شدیم؟ همان چوب خرما میگوید مثل کودکی که برای مادر گریه میکند همون گریه میکرد. مولوی میگوید رسول را استونی حنانه بشناخت، ابوجهل آدمی و دشمنی ساخت. و یک چوب شناخت، لیکن ابوجهل آدم بود و نشناختش. دوان خانه ابوبکر آمد برای که در دل ابوبکر شبهه اندازد، دل ابوبکر دو دیله کند. آمد در ابوبکر تق تق کرد، ابوبکر. حضرت از داخل صدا دادن چی میگویی؟ گفت من نگفتم که محمد دیوانه هست، من نگفتم همین رفیقی که تو برای خود انتخاب کردی دیوانه هست، من نگفته بودم. میدانی محمد چی میگوید؟ او چی میگوید؟ این دوستی من چی میگوید؟ او میگوید امشب من از مکه مکرمه فلسطین رفتم 6 ماه را در یک شب. ابوبکر صدیق گفت اینا محمد گفت؟ گفت بله محمد گفت. او قسم به خدا گفت ای ابوجهل، اگر محمد گوید که من از مکه مکرمه فلسطین رفتم و از فلسطین آسمان سیاحت کردم و گشته آمدم، قسم به عظمتی پروردگار وای راست میگوید، وای دروغ نمیگوید. از این خاطر بود که رسول اکرم گفت لو وزن ایمان ابوبکر من ایمان امتی لرجح ایمان ابوبکر. اگر ایمان ابوبکر در یک پله ترازو گذارم، ایمان تمام امتان ما در پله ترازوی دیگر گذارم، ایمان و اخلاص و محبت ابوبکر گفت بالای همه این گفت غلبه میکنه. ابوبکر صدیق اولین شخصی بود که معراج پیغمبری خدا را قبول ساخت. اما همون معراج در همین ماه رجب صورت گرفتگی است. بعضی روایت ها می آید که وقتی نزد پروردگارش رفت محمد، الله گفت وقتی که دوست پیش دوست می آید یک هدیه می آرد. ای محمد تو نزد پروردگارت آمدی، چه هدیه آوردی؟ چه هدیه داری؟ حبیب خدا میگوید گریان شدن و گفتن یگانه هدیه‌ای که پروردگار من پیش تو آوردم این گناه امت هست، این گناه امتانم هست که آوردم. پروردگارا گناه های امتان مرا بخشیده کن. این یگانه پیشنهادی که من در ذات تو دارم. همان امتی که امروز زنش سر لوچ کرده است و مردش توی به توی رقص کرده گشته ایستاده است. اما همین امت پیغمبری خدا میگوید وقتی الله از من پرسان کرد که چه هدیه آوردی، گفتم گناهی امت آوردم. خدای همین را با فضل خودت مغفرت. پیغمبری خدا گفته بود است که در شب معراج وقتی که من نزد پروردگار خود رفتم و با پروردگار خود وقتی ملاقات کردم، خداوند بالای من 50 وقت نماز را فرض گردانید. 50 وقت نماز هدیه داد. خداوند این 50 وقت نماز را در دست رسول اکرم داد که این برده بر امتانت میرسانی و 50 وقت نماز را در یک روز میخوانید. انس ابن مالک میگوید که پیغمبر دوام دادند این حدیث را گفتند فرجعت حتی مررت بموسی علیه السلام. وقتی این هدیه 50 وقت نماز را گرفتم از نزد خدا، پس از نزد پروردگار خود بیرون شدم، آمدم از نزد حضرت ابراهیم گذشتم، در طبق پایانگی که حضرت موسی بود به نزد حضرت موسی رسیدم. حضرت موسی کلیم پروردگار از محمد سوال کرد
ما فرض الله لك علی امتک، خداوند بر تو چی هدیه داد؟ گفتم 50 وقت نماز. حضرت موسی که پیغمبر خدا گفته است ای امتی من دائم دعاگوی حضرت موسی باشید که یگانه پیغمبری که در شب معراج مرا یاردم کرد این موسی بود. حضرت موسی چی گفت؟ فرجع الی ربک یا محمد فان امتک لا تطیق ذلک. محمد صلی الله علیه و سلم، اولا خوش آمدی، این بهترین سفری هست که خدا بر تو نصیب گردانیده است، لیکن من بر تو نصیحت میکنم که پس گرد نزد پروردگار. 50 وقت نماز این خیلی زیاد است، امتی تو طاقت 50 وقت نماز ندارد، پس بگرد. فرجعت فوضع عنی شطرها. پیغمبر خدا میگوید وقتی موسی که این سخن گفت من هم 50 وقت نماز داشتم، نزد بنی اسرائیل پیشنهاد کردم، امتان من عاجز آمدند، همه گناهگار شدند. از این خاطر از تو برادر محمد طلب میکنم نزد خدای خود برو و این نماز را بگو که با کم عدد کم کند، زیرا امتی تو طاقت ادای این ندارد. رسول اکرم میگوید گشته آمدم نزد پروردگار، زاره و تولا کردم، خداوند از من 5 وقت نماز را بخشید، در بعض روایت 10 وقت نماز را بخشید. فرجعت بذلك قلت یا موسی وضع عنی شطرها. آمدم نزد حضرت موسی، گفتم موسی برادر، خداوند از من 5 وقت نماز را گذشت، با 45 رسانید. حضرت موسی چی گفتند؟ ارجع الی ربی فاسأله التخفیف. محمد صلی الله علیه و سلم باز پس گرد، زیرا که 45 وقت نمازم این نمازی زائد است، از پروردگار تخفیف طلب کن، سبکی طلب کن، باز کم کنه. پیغمبر خدا میگوید بازگشتم نزد پروردگار خود، فلم ازل ارجع بین رب تبارک و تعال و بین موسی علیه السلام. پیغمبر میگوید که من بین موسی و بین پروردگار خود 9 بار نزد خدا رفته آمدم. 9 بار برای همین امت، تا که امتی من گناهگار نشود، تا که امتی من شرمسار در روز قیامت نشود. نزد خدای خود میرم، زاره میکنم، تولا میکنم. آمدم گفتم موسی 5 وقت شد. حضرت موسی چی گفتند؟ محمد گفتند ارجع الی ربک فان امتک لا تطیق. محمد گفت من باز از تو خواهش میکنم، پس گرد که امتی تو 5 وقت نمازم نمیخواند، پس بگرد. حضرت موسی با نور نبوت دانستند که امت پیغمبر، امت محمد 5 وقت نمازم طاقت ندارند. امروز برای ما و شما سخن حضرت موسی درسی تیار است. کنی خانه ای که خالی از بی نماز باشد، در هر خانه یک بی نماز یا 2 بی نماز یا زاید از این وجود دارد، کم از خانه ای که همه مکملا نماز خوان باشد، کم از این خانه. پس کرد گفت 5 وقت نمازم زاید است. رسول اکرم چی گفتند؟ استحییت منه. موسی گفتند گپی شما قبول، لکن به عظمتی خدا قسم که دیگر شرم میدارم که از 5 وقتم این نماز کم کنم. خطاب آمد یا محمد انهن 5 صلوات لكل يوم وليلة لكل صلاة 10 فكذلك 50 صلاة. میگه صدای آمد که ای محمد حبیبی من، رو گفت پایان رو، دیگر پیش من نیا. این 5 وقت نمازی که بر ذمه تو ما فرض گردانیدیم، در یک شبانه روز تصور کن که در هر یک نمازش 10 نماز ثواب داده می شود.
و برابر می شود به همون 50 نمازی که من در اول در ذمه تو فرض گردانیدم. 5 وقت نماز کدام بنده ای که پیغمبری خدایا طاعت عبادت هایی که الحال این بندگانت انجام میدهند به درگاهت خداوندا قبولش بسازی و خدایا آن ثواب و آن اجرهایی که در این نماز و در سایر عبادت هایی که بندگانت انجام میدهند موجود هست، خدایا ما را با نصیب بسازی. خدایا در دل ما محبت خودت، محبت پیغمبرت، محبت اسلامت خدایا جایگیر بسازی و دم آخری همه ما را پروردگارا دم با خیر بسازی. اللهم انا نسألك عیشة نقیة و میتة سویة و مردا غیر مخضئ ولا فاضح برحمتك یا ارحم الراحمین. بیزایی که جمعه های پیشین داشتیم اینها در باب اثبات عذاب قبر و سوال و جواب هایی که به ما ارسال شده بود جواب گردانی کردیم و جمعه پیشین با شما وعده کرده بودیم که در باب دوست داشتن پیغمبر خدا کمی با شما صحبت میکنیم. مادامی که این ماه مولود پیغمبر خداست، خوب میشد، البته فرصت بر ما میشد که تا که از تاریخ اول ولادت پیغمبر با شما حکایه ها میکردیم، لیکن خدا خواسته باشد در بین هر یک موضوع هایی که میگذرانیم کمی یادآوری از سرگذشت حیات این پیغمبرمان ما و شما آگاه میشویم. مولودی که روز شنبه این مسجد ما گذرانید، بسیاری از برادران در این معرکه بی نهایت سهم کلانی گذاشتند، خراجات های جانی و مالی کردند. خدای مهربان این برادران دائما سربلند و دولت های زیاده خدای نصیب و روزیشان بسازی و از شفاعت پیغمبرت این برادرانی که در این معرکه ما دستیاری دراز کردند خدایا با نصیبشان بسازی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره واللیل دیدم وصف گیسوی شماست. سوره واللیل دیدم وصف گیسوی شماست و الضحی خواندم سراسر نسخه روی شماست. پایه پایه تا به سوی قاب قوسین آمدم، پایه پایه تا به سوی قاب قوسین آمدم، چون نظر کردم صفات تاک ابروی شماست. دیدم بسیار در تفسیر ما زاغ البصر، دیدم بسیار در تفسیر ما زاغ البصر، شرح مستی چشم شورانگیزی جادوی شماست. حرف حرف سوره یوسف فرو خواندم شب، حرف حرف سوره یوسف فرو خواندم شب، ذره از آفتابی حسن دلجوی شماست. بانگ تبتم فادخلوها خالدین اندر جنان، بانگ تبتم فادخلوها خالدین اندر جنان، چون به گوش جان شنیدم از سر کوی شماست. آن روایت ها که میگویند از خلقی عظیم، آن روایت ها که میگویند از خلقی عظیم، دفتر اخلاق خواندم سر به سر فعل شماست.
اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. حضرت میگوید هر یک اعضای پیغمبری خدا، هر یک اندام پیغمبری خدا که آیتها به زیبایی اینها گواهی میدهند، وقتی که میخواندم هر یک اعضای او را، هر یک زیبایی رخساره او را، گیسوی او را، اخلاق او را در قرآن دریافت میکردم. حتی حضرت چی گفتند؟ آن روایت ها که میگویند از خلق عظیم دفتر اخلاق خواندم، سر به سر فعل شماست. وقتی من دفتر اخلاق کشادم، وقتی من کتاب اخلاق کشادم، اخلاق حمیده را خواستم که بفهمم، همون اخلاق حمیده را ای پیغمبری خدا در سیرتی تو، در رفتار تو یافتم. زیرا که ما و شما وقتی قرآن میخوانیم به سوره قلم میرسیم که در پاره 29 از قرآن است، خدا چی میگه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، نون والقلم و ما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون و این لک لاجرا غیر ممنون و اینک لعلی خلق عظیم فستبصروا و یبصرون بأیکم المفتون ان ربک اعلم بمن ضل عن سبیلی و هو اعلم بالمهتدین. صدق الله العظیم. چی میگه خدا؟ قسم بر نون، قسم بر قلمی که می نویسد. مفسران میگویند نون این دوات است، دوات گفته رنگ میگن. قسم بر آن قلمی که رنگ گرفته شد و او نویساند. چی را نویساند؟ از اول پیدایش دنیا تا آخر دنیا را خدا امرش کرد قلم بنویس. کتابت کرد، خدا گفتش ساکت شو، ساکت شد. ما انت بنعمت ربک بمجنون. وقتی مشرکان عرب که پیغمبر خدا را دیوانه گفتند، وقتی پیغمبر که گفت من پیغمبر خدا هستم، شما را به سوی یگانگی خدا میخوانم، چیش گفتن؟ گفتن این دیوانه هست. بعضی مشرکان چی گفتن؟ نه، گفتن دیوانه نیست، با گمراه مانند است. بعضی ها گفتن نه گمراه است و نه دیوانه است، بلکه این شیطان است. خدا برای حبیبش دلتیی کردن چی گفت؟ ما انت بنعمت ربک بمجنون. ای محمد تو مجنون نیستی، ای محمد تو دیوانه نیستی، تو گمراه نیستی، تو شیطان نیستی، بلکه این نعمت پیغمبری است که ما بر تو نصیب کردیم. و این لک لاجرا غیر ممنون. محمد این مشرکا به تو بسیار آزارها میدهند. تو نو بعثت شروع کردی، تو نو پیغمبری را دفترش کشادی، نو مردم به سوی یگانگی خدا میخوانی، لکن تو را بی‌نهایت مشقت دهشتی بسیار میارند. لکن چیکار میکنم؟ و این لک لاجرا غیر ممنون. من تو را به حساب دیگر اجر میتم، تو به حساب میگیری، فقط تو تحمل کن، تو صبر کن. در دوام چی گفت خدا؟ و این لک لاجرا غیر ممنون و اینک لعلی خلق عظیم. محمد تو چگونه یک رفتار خوبی داری؟ ای محمد چگونه تو یک فعل خوبی داری؟ چگونه یک گفتار ملایمی داری؟ خدا خلق محمد تعریف کرد، رفتار محمد تعریف کرد. حضرت بیهوده نگفتن آن روایت ها که میگویند از خلق عظیم دفتر اخلاق خواندم، سر به سر فعل شماست. البته این قرآن خودش گواهی میدهد. عایشه صدیقه که هم بستر پیغمبر خدا بود، در تفسیرها، همه تفسیرها بیانش میکنن. در تفسیر همین آیت وقتی پرسیدنش خدا محمد وصف میکند که بی‌نهایت فعل خوب داری، آیا چگونه بود فعل محمد؟ عایشه چی گفت؟ کان خلقه القرآن. گفت فعل محمد قرآن است. گفت از قرآن دیدی فعل شد، ملایمی و فضیلت قرآن میدانین، این گفت رفتار محمد است. حضرت خود میگوید ان الله بعثنی لاتمم مکارم الاخلاق. خدا مرا برای چی فرستاد؟ تا که من اخلاق مکارم مکرمه
یعنی عالی ترین مکارم اخلاق به مردم بفهمانم که اخلاق چی هست. ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، پروردگار مرا ادب داد. گفت محمد چی نیکو ادب داشتم. ببین وقتی رسول اکرم فعلش که خوب بود، رفتارش که خوب بود، حسن خلق داشت، ما و شما باید پیروی رسول اکرم باشیم. باید ما و شما فعل خوب داشته باشیم، گفتار خوب داشته باشیم، رفتار خوب داشته باشیم. حتی رسول الله چی میگه؟ اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا. کدام شما ای امتی من ایمانش کدام شما مکمل است؟ ایمان همون انسانی که فعل خوب دارد، رفتار خوب دارد، گفتار خوب دارد، از دست یو کسی آزار نمییابد، از زبان یو کسی آزار نمییابد. ما شیء اثقل فی المیزان یوم القیامت من حسن الخلق. پیغمبر گفتند در روز قیامت در ترازویی که اعمالهای ما و شما را وزن میکنن، از فعل خوب در دیگر دیده وزنین تر چیز نیست. حسن خلق به نهایت وزنین است. وقتی هر باری که وزنین شد او با فایده انسان حل می شود، وقتی اگر ثواب باشد. برای همین از پیغمبر ما و شما میگه این المؤمن لا یدرک بحسن الخلق درجه الصائم والقائم. کسی که اگر در دنیا رفتار خوب دارد، بچه خوب است، مرد خوب است، گفتار خوب دارد، او همچنانی هست که مثل که آدم شب تا روز نماز میخواند، روز تا بگه روزه دارد، چه مقدار ثواب دارد؟ حسن خلق برابر همون است. شما هم رفتارتون خوب کنید، با برادرها گفتار خوب کنید، زیرا پیشوای شما فعل خوب داشت، پیشوای شما بهترین اخلاق صاحب بود. با زنهاتون معامله خوب کنید، با پدرها و مادرهاتون با زبان خوش گپ زنید، زیرا که پیغمبر شما همچنان رفتار داشت. فستبصروا و یبصرون بأیکم المفتون. خدا چی گفت؟ محمد گفت غمگین نشو، زود است که میبینی و میبینن که کی هست دیوانه. زود است که روز قیامت میآید، این مشرکانی که تو را پیوسته آزار میدهند میبینن که دیوانه کی هست، گمراه کی هست، شیطان کی هست. فستبصروا و یبصرون بأیکم المفتون. مفتون اوجا میبینن کی هست. ان ربک اعلم بمن ضل عن سبیلی و هو اعلم بالمهتدین. محمد خدای تو میداند که کی از راه گمراه شده است، کی شیطان است، کی دیوانه است و کی در راه راست است. خدای تو اینا میداند. خیلی خوبی پیغمبری خدا. حرف سوره یوسف فرو خواندم شبه، حرف سوره یوسف فرو خواندم شبه. ذره از آفتاب حسن دلجوی شماست. یوسف، حضرت یوسف در بین تمام پیغمبرها بهترین حسن داشت. از حسن او زنهای مصر مفتون شدند، دستهای خود در قرآن میگه با کارچه بریدند، درک نیفتند. چهره زیبای یوسف دیدند. رسول اکرم گفت شب معراج وقتی که من حضرت یوسف زیارت کردم، نصف حسن دنیا در چهره یوسف دیدم، اینقدر زیبا بودن. لیکن جابر چی میگه؟ همنشین پیغمبر خدا چی میگه؟ كنت جلست مع رسول الله صلی الله علیه و سلم لیلا و کان قمر بدر. شب میگه در پهلوی پیغمبر خدا نشستم. حضرت جابر میگوید ماهتاب میگه همون شب 15مش بود، آسمان به نهایت روشن بود، ماهتاب دیده از آسمان در روشنتر بود. نظرت الى وجه رسول الله صلی الله علیه و سلم مرتا و الى القمر مرتا. حضرت جابر میگوید یک بار چهره پیغمبر نگاه میکردم، یک بار دیگه چهره ماهتاب روشن نگاه میکردم. قسم به خدا که چهره محمد میگه از ماهتاب دیده روشنتر بود.
محمد زیبا بود. حسن محمد از حسن یوسف گذشته بود. رسول اکرم چنان روشنی بودند حتی حدیثهای صحیح پیغمبر روایت میکند که در خانه داخل میشدن روشنی خانه را فرا میگرفت. میگه بوی خوشش تمام کوچه ها را میگه بسته میکرد. این کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم والله غفور رحیم و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرین. خداوند در قرآن میفرماید وقتی که نزد حضرت رسول اکرم گروهی نصارا آمدند، مردمی که حضرت عیسی را پرستش میکنند، وقتی آمدند بر رسول اکرم گفتند که ای پیغمبر تو میدانی که برای چی ما عیسی را بچه خدا میگیم؟ میدانی؟ گفت برای چی میگین حالان که خدا خود منزه است، خداوند فرزند ندارد، خداوند یکه و یگانه است. گفت برای آنی که ما خدا را دوست می‌داریم، برای دوست داشتن آنی که ما خدا را دوست می‌داریم عیسی را بچه خدا میگیم. در زمان میگه آیت فرامد چی بود؟ این کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم والله غفور رحیم. جبرائیل امین آیت فراورد گفت محمد بر این گروه نصارا بگو که خداوند میگوید اگر شما دعوا دارین که خدا را دوست می‌دارم، اگر دعوای شما حقانی باشد پیرو محمد شوین، پیرو محمد شوین. خدای شما یحببکم الله، خدا شما را دوست می‌دارد و یغفر لکم ذنوبکم، به سبب دوست داشتنتان باز گناههای شما را خدا مغفرت می‌سازد. والله غفور رحیم، خدای شما بی نهایت غفور و رحیم است. شما پیرو محمد چین. اطیع الله اطیع الرسول، خدا را وقتی شما میخواهید که اطاعت کنین اطاعت محمد بکنین. فإن تولوا، اگر شما نخواهید که بر محمد پیرو شوین، فإن الله لا يحب الكافرین، یقین بدانین همه شما کافر هستین، خدا کافر را دوست نمی‌دارد. این گروه نصارا را همچنان خداوند جواب گردانید. کجا است همون پیروای عیسی که امروز نظر به همین آیت های کریمه کنند؟ کجا است همون پیروای عیسی جاهلی که امروز به سوره صف نظر کنند که خود عیسی چی میگه؟ اذ قال عیسی یا بنی اسرائیل اینی رسول الله الیکم مصدقا لما بین یدی من التورات و مبشرا بالرسول یأتی من بعدی اسمه احمد فلما جاءهم بالبینات قالوا هذا سحر مبین. صدق الله العظیم. خدا چی میگوید؟ میگوید ای محمد همین عیسی که 530 سال یا 540 سال پیش از تو گذشتگی هست، همین عیسی در بین همین بنی اسرائیل برآمد کرد، گفت ای بنی اسرائیل من بر کتابی که در پیش دارم این از موسی بود، من بر این باوری داشتم. امروز انجیل عیسی، انجیل من آمد، شما چنگ زننده بر انجیل من باشید. لکن فراموش نکنید که بعد من پیغمبری می آید که خاتم النبیین است. پیغمبری بر همون انسان ختم می شود، اسمه احمد، نامی او احمد است. شما بر همون انسان چکار کنید؟ پیرو شید. پیغمبر ما و شما در آسمان به نام احمد مشهور است، در روی زمین به نام محمد مشهور است. عیسی پیروان خودش دلالت به چی میکند؟ دلالت به چنگ زدن به سوی رسول اکرم میکند. در دیگر جای قرآن خداوند چی میگوید؟ النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امهاتهم. پیغمبر بر شما
از نفسهاتان دیده باید محبوب تر باشد و زنهای پیغمبر مادرای شما هستند. وقتی که جنگ تبوک میگد آغاز شد، رسول اکرم اعلان کرد که همه مردم مسلمان بیرون شوید و در این جنگ تبوک همراه من اشتراک میکنید. این صحابه ها چی گفتن؟ گفتن پیغمبر خدا، از پدر و مادر میپرسیم، آمده در کشونهای لشکری تو همراه میشویم و بازدید آن کسانی که دینی تو را و قرآنی تو را تحقیر میکنن مبارزه میبریم. آیتی آمد النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواج امهاتهم. محمد بر این امتات خبر بده که تو را باید از پدر و مادر دیده دوست بدارن. پدر و مادر کجا میپرسن؟ از تو میپرسن. از نفسها و از جانهاشون دیده تو را دوست بدارن و خبردارشون کن که زنهای تو مادرهای اینها هستند. البته به البته رسول اکرم حدیث صحیحش است لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والدی و ولدی و الناس اجمعین. ایمان شما کامل نیست ای امت من تا زمانی که شما مرا از پدر و مادرتان، از فرزندهای جگرگوشتان و از تمام مردم و از مال و انجام و پول و خانه که دارین و از جانهایی که در وجود دارین، از این دیده مرا دوست ندارین، ایمان شما کامل نیست. در اصل خدا ما و شما را منت میکند که ای بندگان، ای تخم انسان، پیش از آنی که محمد بر زمین نیامده بود و این کانوا من قبل لفی ضلال مبین، شما گمراه بودین. شما نمیدانستین انسان چی هست، شما نمیدانستین خدا چی هست، شما انسان اخلاق نمیدانستین چی بود. روز رسول اکرم آمد دنیا منور شد. روز رسول اکرم آمد انسان قدر و قیمتش پیدا شد. همه طفیل پیغمبر خدا شد. ما و شما را خداوند منت میکنه. حضرت عمر میگه در معرکه بودن، گفتن یا رسول الله انت احب الی من کل شیء الا نفسی. پیغمبر خدا، من تو را از پدر و مادرم دیده، از فرزندهام دیده، از خانم دیده، از مال انجام، از تمام یار رفیقم دیده، تو را دوست میدارم، لکن بغیر جانم، جان خودم دوست میدارم. رسول الله گفتن لا یا عمر، تا اگر از جانت هم دیده مرا دوست نداری ایمان تو کامل نیست. عمر حضرت چیکار کردن؟ حضرت میگه در تفکر رفتن، گفتن من همان عمری نبودم که شمشیر در دستم بود، میخواستم سر محمد ببرم. این امروز قدر من، این قیمت من در بین تمام مسلمان ها پیدا شد، طفیل محمد بود آخر. و ایلا من کی بودم که رسول اکرم از من دعا طلب میکند؟ من از کی؟ من از صحاب رسول اکرم به این درجات رسیدم. و ایلا منم سگ از سگای دوزخ بودم. اگر همراه ابو جهل، همراه ابو لهب از دنیا میگذشتم، مثل اونا دوزخی بودم. من این شرافت و درجاتی که رسول اکرم گفت قصر عمر در جنت دیدم، من را طفیل رسول الله یافتم. میگه گشته گفتن یا رسول الله انت احب الی من کل شیء حتی من نفسی. پیغمبر خدا، از پدرم دیده، از مادرم دیده، از فرزندهام دیده، حتی از جانم دیده، من تو را دوست میدارم. رسول الله چی گفت؟ یا عمر الان تمت سعادتک، الان ایمان تو کامل شد، نیکبختی نصیب تو شد ای عمر. صحابه ها پیغمبر خدا را به نهایت دوست می داشتند. یک صحابه بود به نام مصعب ابن عمیر، جوان بود. رسول اکرم میگه وقتی که من با همراهی مصعب در مدینه منوره بودیم، پدر و مادر مصعب بسیار به دولت بودن لکن ایمان نداشتند. این مصعب میگه پنهانی از پدر و مادرش ایمان آورده بود. وقتی که رسول الله میگه در کوچه ها سیر میکرد مصعب،
بهترین لباس هایی که 200 درهم بود در تنه همین مصعب بود. وای بچه بود میگه. پنهانی آمد میگه بر من ایمان آورد. وقتی میگه ما احوالمان که تنگ شد، دیگر آزار و مشقت این مشرکان که زیاد شد، به حبشستان میگه سفر کردیم. و این مصعب میگه پنهانی از پدر مادرش از خانه بیرون شد و پیما شد، به حبشستان میگه آمد. من به شما محبت صحابه ها را گپ میزنم. وقتی میگه بر حبشستان آمدیم، بی نهایت احوال من بد بود. خوردنی نداشتیم، آب زیادتی نداشتیم، همه با یک چینک معینی بود. میگه این رسول اکرم میگه من در زیر یک درخت نشسته بودم، به ناگاه با پیش میگه همین مصعب گذشت. همان مصعبی که میگه 200 درهم کرته میپوشید. نگاه کردم که در این مدتی که همراه من است، یک گیله میکونه در پشتش پرتافتگی بود. حضرت میگه چندین جای گیله میگه دریدگی بود. نگاه میکردم که به حضور نمایان بود که حضرت یا شکمش گرسنه بود میگه یا حلقش تشنه بود. میگه از پیش من گذشت. دیگر میگه من طاقت نکردم، ایمانداری مصعب را که دیدم میگه دیگر گریان شدم. رسول اکرم میگوید وقتی میگه اندک روز از بین گذشت، به ناگاه اعلان جنگ شد که فردا یک قبیله با شما اعلان جنگ دارد. رسول الله همه صحابه ها را میگه خبر کردم. فردا میگه به میدان جنگ وقتی که در آمدیم، بیرق میگه مصعب گرفت. این بیرق برداشتن البته کار خیلی یک آدمی به غیرت در کار است که بیرق بردارد. بیرق برداری این نشانش همین است که یعنی دل مسلمان ها را باز قوت زیادتر میکند، روحیه مسلمان را به قوت میکند. میگه نگاه کردم که همان بیرق در دستش است و میگه بی نهایت جنگاوری میکرد. به ناگاه میگه همان دستی که بیرق داشت میگه از دست یک مشرک زده شد. لکن میگه مصعب ایمانی که کاملی که در وجودش جوش میزد، در دست دیگریش میگه بیرق داشت و پیش میرفت تا که مردم مسلمان میگه روحیش نافتاد، با پیش حرکت میکرد. میگه وقتی میگه با پیش میرفتیم، نگاه کردیم این دفعه که دست دیگری مصعب میگه زده شد. لکن مصعب خدا رحمت مغفرتش کند، ایمان کامل که بود، اسلام اساسی که در وجودش جوش میزد، حضرت میگه همین دستهای چلاقی که داشت میگه پر از خون، در پیش بر میگه همون بیرق داشتگی بود و با پیش میگه با یک صدای پست آواز میداد با پیش میرفتن. به ناگاه میگه رسول الله میگه دیگر جای نبود که من پشتیبانی مصعب کنم، زیرا که همه احاطه ما مشرکا بود. بنا میگه خنجر میگه در شکم همین مصعب زده شد که میگه بیرق از دست مصعب میگه به زمین زد. من فرمان دادم که یک صحابه بیرق بردارین تا که روحیه مسلمان ها شکسته نشود. میگه بیرق در دست دیگر صحابه زد، میگه بالا برداشتن. وقتی میگه بود چی جنگ گشته آمدیم، همان شالچه همان گلیمی که در پشتش پرتافتگی بود خواستیم از همون کفنش کنیم. همین بچه‌ای که در یک ناز نعمت تولد شدگی، همین بچه‌ای که بهترین لباسی پدرش می پوشید، همان میگه گلیم وقتی که از بالا می پرتاییم زانه های مصعب نمایان می شود، از پایان پرتاییم بالای سرش نمایان می شود. صحابه گفتن یا رسول الله را چگونه کفن کنیم؟ رسول الله میگه فرمان دادم بالای سرش پوشانین و پایان پاش یک توده خار میگه آوردیم محکم کردیم و همت میگه در گور جاش کردیم. صحابه را محبت شبید. حضرت خباب خدا رحمت و مغفرتش کند، وقتی که میگه اسیر افتاد در دست مشرکا، چنان خواب میکرد بیگاه که میشد بر شکم میگرداندن، در جای همون سوختگی به دره میزدن. حتی میگه همون آهنای داشتن گرم کردگی در پشت همین خباب میگذاشت. رسول الله گذر میکرد، قدرتی نداشت. رسول الله گذر میکرد میگو خباب صبر کن،
باغی از باغهای جنت صاحبی تو میشود. حضرت میگه دائم همین تا خبردارش میکرد، لیکن هزار شکر که خباب از دست این مشرکان میگه کشته نشد. وقتی حضرت عمر میگه دوره های خلافتون بود، خباب پرسان کردم ای خباب تو چگونه عذاب ها دیدی؟ حضرت میگه کرته را بدر کردن، گفتن بر همین دو شانه من نظر کن خود عذاب معین میشود. حضرت عمر میگه نگاه کردیم در پشت خباب هیچ گوشت دیده نمیشد، همه سوختگی بود، همه سوزاندگی و همه کندگی بود. لیکن حضرت در محاربه ها اشتراک میکرد، برای نه خانه داشت، نه پول داشت، نه مال داشت، فقط برای چی؟ برای حمایه قرآن، برای حمایه پیروی پیغمبر خدا، برای حمایه اسلام چکار میکرد؟ جان فدایی میکرد. امروز همان اسلامی که به مشقت آمده است در دست ما و شماست. ای انسانی که تو را خدا زده است به انصاف شده، تو نخواه که به یک پارچه نان، نخواه که به یک نیم کیلو روغن همین یهود تو همین دین خود تغییر بدی. عیب نیست، انصاف نیست. عمر اندک است برادر عزتمند، عمر اندک است، 50 سال 60 سال چنان گذری میکنه تو نمیفهمی، تو به خدای خود رو پرو میشه. این دین عند الله الاسلام، دینی که اون نجات دارد این اسلام است. همه دینها در برابر اسلام منسوخ شدن، بیکار شدن، اینا دیگر هیچ اهمیت هم ندارن. کسی چنگ زننده بغیر اسلام است، خدا بر او چی میگه؟ میگوید که لن یقبل منه و هو فی الاخرة من الخاسرین. یقین بدان کسی که پیرو محمد نیست، کسی که چنگ زننده اسلام نیست، او کس در آخرت زیانکار است و اون کس در نزد خدا جوابگر است. حضرت بلال رضی الله عنه حبشی بودند. بلال از پیروی شد سرمه چشم، مولوی میگد سرمه چشم پیغمبر خدا از چی حساب شد؟ از حساب پیروی پیغمبر شد. حبشی بودند. وقتی آمدن رسول اکرم دیدن شیفته شدند، یقین دانستند که از این گونه چهره، از این گونه زبان دروغ نمیبراید. پیروی محمد شدند. مادامی که غلام بودن، سردارش شکار کرد، سردارش درکدار شد که بلال ایمان آورده است. بردن همون جایی که مصعب عذاب میکردن، در همان زمین خواباندند. این ابو جهل لعنتی در بالای میگه شکم همین بلال یک خرسنگ بی نهایت کلانی را گذاشت که دیگر حضرت میگه حرکت کردن نمیتونست. لبه ها همه کفیدگی، بیابان تسبان. وقتی با پیش میگذشتند، آیا از دین بابات پیروی میکنی یا دین محمد را؟ بلال چی میگفت؟ احد احد احد، خدا یکه را پیرو استم، خدا یکه را پیرو استم، خدا یگانه را پیرو میشم. عذاب میدادند. ابو جهل میگوید مانده میشیدم. تاریخ میگوید ابو جهل از زدن بلال، امیه ابن خلف از زدن بلال مانده میشدند، لکن بلال نمیگشت. ابو بکر صدیق میگه با پیشش گذر کردم، نگاه کردم به نهایت حالش بد است. گفتم ابو جهل دروازه مغیره ده میگه راست شدیم پیغمبر خدا. بر مغیره صدا کردن که رسول الله نزد دروازه توست. این بدبخت که رسول الله را نمیشناخت، این خدا زده که رسول الله را قدر شکی نمیدانست، چی گفت؟ گفت پیغمبر نزد دروازه من چی میکند؟ کجا آمد از خانه من؟ مولوی رومی چی میگوید؟ رسول را استونی حنانه بشناخت، ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. رسول الله وقتی میگه در بالا یک کنده خرما به مردم موعظه میکرد، برای پیغمبر وقتی یک منبری نو میگه تیار کردن، رسول الله از بالای کنده خرما فر آمدن، بالای منبر بر آمدن. صحابه ها میگن در داخل مسجد گویا که یک گوده گریه میکرد، نالیش در مسجد بلند شد. پرسان که پیغمبر خدا این نالیش از کجاست؟ گفت همین کنده خرما بحر من گریه دارد که من امروز او را ترک کردم، بالای منبری نو بر آمدم. رسول الله میگه پیشی بر کردن، همون کنده را آوردن در تی مناره منبر خودشان گذاشتن. میگه کنده میگه از آواز دادن مان. مولوی رومی امیر میگه که رسول را استونی حنانه بشناخت، همون خرما چوب بود،
جان نداشت، عقل نداشت، لیکن پیغمبرش شناخت. ابو جهل آدمی و دشمنی ساخت. ابو جهلم، این ابو لهبم، این مغیرم، امیه ابن خلفم، همه اینا آدم بودن لیکن پیغمبر نشناختن. گفت چیکار میکند پیغمبر نزد دروازه من؟ و میگه بیرون شد. وقتی که میگه بیرون شد، رسول الله را که دید، رسول الله گفت که مغیره در خانه تو دوستی از دوستهای خدا گذشته است. گفت در خانه من کسی نگذشته است. من نو از نزد دسترخوان همراه اولاد و اجدادم بودم. گفت ای مغیره، گفت من از پیش خود نیامدم، مرا خدای خود امر کرده است. مغیره در این گپ میگه دو دیله شد، خواست رسول اکرم دروغگو کند، خانه در آمد. وقتی میگه بیرون شد، نگاه کرد همه خانه ده همه سلامت است، اون فرزندای بدبخت مشرکش همه زنده است. خواست که پیغمبر دروغگو کند. در حالت میگه غلام دوید آمد، گفت ای مولا، گفت ای مغیره، گفت هلال از دنیا گذشته است. میگه مغیره گفت محمد گفت عجیب گپی میزنی، از خاندان تو کسی گذشته است، از خاندان من کسی نگذشته است. یک غلامی بود وای گذشت و یک عاقل روبی من بود وای گذشت. رسول الله گفت اگر تو میدانستی که هلال کی هست، اگر تو میدانستی که هلال در کدام زینه است، هیچگاه این سخنها را نسبت ما نمیگفتی. رسول الله میگه وقتی که من داخل همون جایی که شتران اسفان همین بدبخت بستگی بود، وقتی وارد شدم، میگه نگاه کردم جبرائیل یمین میگه سری مبارک هلال بالای زانو گذاشته است و پشه هایی که بالای هلال میشیشت همه اونا را از بالای سر هلال دور میکرد. نگاه کردم پای مبارکش در بالای سرگینای شتر و سری مبارک در نزد تی پای همون شتران میگه هم تفتیدگی جان به حق تسلیم کردگی است. عمر میگه گفتن یا رسول الله من خود میشویم، من خود کفن میکنم. محمد گفت هلال غریب بود، هلال یتیم بود، هلال بیکس بود، محمدم یتیم است، محمدم غریب است. غریب را غریب میشود. حضرت میگه دست به شستن زدن، حضرت بلال کفن کردن. وقتی میگه من، حضرت عمر میگه همراه رسول الله که وقتی به قبر بردیمش، در قبر میگه وقتی که هلال داخل کردیم که حضرت در دنیا روزدار بودن، میگه دهن لحد بسته شد، رسول اکرم تبسم کردند. صحابه میگه پرسیدن یا رسول الله این قبرستان که موضع تعزیت است، موضع جای گریه هست، این خنده بهر چیست؟ رسول الله گفت وقتی که هلال گذاشته شد، دو حور از بهشت در دست یک طعام جنت، در دست یک شراب از حوض کوثر نزد میگه بلال حاضر شدند. یکی میگفت بلال گرسنه آمده است، طعام جنت میخورد. یکی میگفت که هلال از دنیا تشنه آمده است، این آب می نوشد. یک حور دیگر آمده است، میگه به جانب من اشاره میکرد ای محمد هلال در نکاح من بدرار. میگه هلال به جانب من تبسم کرد و گفت لا اريد الا هو، نه طعام میخوام، نه شراب میخوام، نه حور در نکاح خود میدرارم، تا جمال الهی را نبینم من به هیچ کدامی راضی نیستم. محبت بین، تا جمال خدا را من نگاه نکنم، بر من نه زن لازم است، نه شراب لازم است، نه طعام لازم است. با این گونه از دنیا گذشتم. دشمنی را بینید. ابو لهب وقتی که در سوره شعرا آیت 214 ای را تحلیل شد، وقتی نگاه کردیم، خداوند امر کرده بود است و انذر عشیرتک اقربین. محمد اولاد اجداد از خدا بترساند. تمام آن کسی که عمکی توست، تقای توست، خاله و عمه توست، همگی را از عذاب خدا بترساند. رسول الله میگه بالای کوی صفا برآمدم و گفتم ای بنی عهدی، ای بنی فهد، ای بنی هاشم. میگه وقتی از بالای صفا در مردم عرب میگه
در حالت صدا میدادن که اگر یگان خطر می آمد یک کس از بالا می برآمد اعلان میکرد. تمام مردم میگد وقتی صدای محمد شنیدن همه دوام به پیش رفتن. میگه رسول الله از بالای کوه به خویش تبارش گفت که در این مجلس ابو لهب هم اشتراک داشت. گفت امروز آیتی از جانب خدا آمد، گفت که خویش و قومیتت را از عذاب من بترسان. میگد ابو لهب از بین خیست و چی گفت؟ گفت تبا لک علی هذا اليوم جمعتنا. ای محمد تو هلاک شوی، همین روزی دراز برای همین سخن مرا جمع کردی، برای همین سخنی که ما را به سوی خدای خود دعوت میکنی برای همین دعوت کردی. بعضی مفسران میگد سنگ هم برداشت، سنگ هم برداشت، میگه به جناب رسول اکرم حواله داد. رسول الله وقتی از این معرکه ناخشنود شدند، غمگین شدند، زیرا که اگرچه اولادها همش انکار کردند لکن مثل ابو لهب مشقت و دشنام ندادند. وقتی میگد رسول الله دویم بار دعوت کرد، ابو لهب گفت آیا وقتی من دین تو را قبول کنم از دین تو چی فایده هست؟ رسول الله گفتند که وقتی تو اگر دین مرا قبول میکنی تو و سایر مردم در حق برابر هستین. گو من بر این قدر دولت سهولتی که دارم برابر یک آدمی کم بغل هستم؟ رسول الله گفتند که خدا میگوید که ان اکرمکم عند الله اتقاکم. نزد من دولت و سهولت اعتبار ندارد، نزد من کسی که از خدا میترسد اونها برابر هستند. میگد ابو لهب گفت هلاک شوی با همراه این دینت که من برابری مردم کم بغل برابر باشم. میگد پیوسته از پی آزار رسول اکرم شد آیت فرامد تبت یدا ابی لهب و تب ما اغنى عنه ماله و ما کسب سیصلی نارا ذات لهب و امرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. هلاک باد هر دو دست تو ای ابو لهب شکسته باد. و شکسته شد. وقتی این آیت آمد ام جمیله که زن این ابو لهب بود که کارش میگد حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد، در گردن یک ریسمانی داشت، میگد کارش حزم کشی بود، فقط خار میکشید، نزد دروازه پیغمبر و نزد در مسجد میپاشید تا که مسلمان ها آزار بیابند. این ابو لهب پهلو با پهلوی پیغمبر خدا میگد خانه داشت. وقتی رسول الله میگد در میدان که خراگ میپخت آورده همین پسمانده گوسفند و پسمانده بز میگد در دیگ پیغمبر خدا میپرتافتند. رسول الله میبرآمدند غمگین میشدند. آیا میگو حق همسایگی همین است؟ دیگر حضرت هیچ سخنی نمیگفتند مگر که یک اخلاق حمیده خوبی داشتند. این ابو لهب میگه 3 فرزند داشت، یکی عتبه، یکی معتب، یکی عتیبه. این عتبه و این عتیبهش باز دامادای پیغمبر بود. اینا پیش از پیغمبری شدنش 2 دخترش رقیه و ام گلثوم در دست این 2 فرزند ابو لهب بود. وقتی این آیت که آمد ابو لهب غمگین شد. ابو لهب در مثال یک غمگین، یک بگیم دهشت در وجودش پیدا شد که رسول الله مرا مسخره میکند، باز از خدای خود چیزی برای من آورده است. میگه در حال عتبه و عتیبه را فرمان داد که دخترهای پیغمبر را طلاق کنید. اگر شما دخترهای پیغمبر را طلاق نمیکنید پدری من بر شما حرام است. این عتبه و معتبش بعد فتح مکه باز ایمان به پیغمبر آوردند، لکن عتیبهش به زمیانی که دختر پیغمبر که رقیهش در دستش بود طلاق داد، باز چیکار کرد؟ گفت پدر گفت من رفته گفت پیغمبری خدا را اذیت میتم. پدرش اجازت داد، مرحمت گفت رفته اذیت شده. آمد میگه در پیش پیغمبر دختر پیغمبر را طلاق داد و گفت که ای محمد، گفت من آیت اذا نجم الهوا الذي اذا تدلل را انکار میکنم. این آیت چی است؟ پیغمبر خدا میگه ستاره ها خداوند قسم خورده است
به ستاره هایی که در آسمان است. بعضی مفسران میگه برای چی خداوند به ستاره ها قسم خورد؟ میگه برای که عدد ستاره نامعین است. دوم این که به نهایت حرکت کلان دارند و هر یک ستاره آسمان چندین برابر از زمین کلان است. برای قدرت خودش خداوند قسم خورد. الذی اذا تدلی، پیغمبر خدا گفته بود که به نزد من جبرائیل میفراید، بر من وحی میارد. این عتیبه گفت که من با آن ستاره هایی که خدای تو قسم میخورد و با این جبرائیلی که تو میگوی من این کار میکنم، اینا را باور نمیکنم. باز بازم این چیکار کرد؟ میگد دهنش میگد پر از خطوف کرد و با پیغمبر خدا حواله کرد. توف به اندام پیغمبر پرتافت. صاحب قرطبی میگد هزارها شکر که میگد این توف بدبخت در چهره پیغمبر خدا نافتید. لیکن پیغمبر خدا چی گفت؟ دست برداشت گفت اللهم سلط علیه کلبا من کلابک. خدایا گفت این بدبخت، این روسیا را به سگ از سگهای خودت گفت مبتلاش بساز. ابولهب همراه 3 فرزندش دائم که تجارت میکرد به شهر سوریه میرفت. هر 3 فرزنداش قطعی میگد رهسپار شد، به شهر شام رسیدن. در یک دهه میگه قرار گرفتن. مردم این دهه آمد گفت در اینجا شیرها بسیار است، آدم ها را شکار میکنن، خوب میشد که از اینجا دورتر میرفتین. ابولهب گفت من فرزند خدمت در بین شترها میخوابانم و عسکر در اطرافش میمانم، هیچ کس بر این زیان و زلال داده نمیتواند. لیکن وقتی که خدا خواسته باشد، وقتی که قدرت خداوندی که بالای کسی نرفته باشد، اگر در داخل قصر باشد که به منزله سوزن سوراخی نداشته باشد، حکم خدا اونجا داخل می شود. میگه در بین خوابید همان سگی که از سگهای خدا را پیغمبر دعا کرده بود، شیر از شیرها میگه پیدا شد و میگه با بالای شترها میگه قدم میزد، شتر میگه از جاش نمی جنبید. آمد میگه بو میکشید، هر عسکر بو میکشید. به ناگاه میگه به راس عتیبه رسید. بر زمان میگه از گلوی این بدبخت میگه داشت و میگه پاره پارش کرد. سحر میخیزند این بدبخت در چه حالت میبینند؟ در حالتی که دعای پیغمبر خدا در حق این ناکس تأثیر کرده بود. دشمنی هم جزای خودش میگیرد. راه بد مرو که بد افتی، چاه در راه مکن که خود افتی. البته هر کسی که برای اسلام، برای قدر پیغمبر شه، برای قدر یک عالم پس کردن میخواهد، انشاءالله البته ما به خود یک خدای داریم، یک خدای داریم که قصاص همه ما را از ظالمای ما میگیرد. هر کی با شمع خدا سازد پفو، کسی میخواهد که این شمع، این قرآن، این نور اسلام خاموش کند. رومی چی میگد؟ هر کی با شمع خدا سازد پفو، شمع کی میرد بسوزد پوزی او. این شمع نمیمیرد دیگر، این روشنی قرآن باز روشن میشود، این نمیمیرد مگر پوف کننده را زبان و دهانش میسوزد. چراغ احمدی را حق بیافروخت، کسی پوف کرد ریشی خیش را سوخت. این بود مختصراً از حیات محبت صحابه پیغمبر با پیغمبر خدا و از حیات دشمنهای پیغمبر خدا که مناسبت پیغمبر چی دشمنی ها کردن و چی جزاها دیدن. البته ما و شما شنیدیم. کار کنیم که ما و شما امت نوگی زبانی نشیم. کار کنیم که هر یک زمان ایمان ما عوض نکنیم. بر سر بنده مومن مصیبت ها و مشکلات ها هر زیلش بسیار می آید. ما و شما صبر کننده باشیم. با اندک مصیبتی که بالامون می آید در حال شکست دل نشیم، بلکه چیکار کنیم تا چند محبت ما و شما قویتر و زیادتر در دل ما و شما شود. زیرا رسول الله خود گفتند مصیبت اول به سینه پیغمبرها، بعد بر عالمها، بعد بر اولیاها، بعد به جمیع مردم آمده میرسد. رسول الله را وقتی میگد ایمان می آوردن چی میگفتن؟ میگفتن مادامی بر من ایمان آوردی دروازه فقر برای تو گشاده می شود. یعنی دروازه تنگ دستی و
دروازه های مصیبت بالای تو کشاده می شود، تو چیکار نکن شکست دل نشه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا محبت پیغمبر خدا را در دل همه ما بندگانت زیادتر بساز. خدای مهربان، فردای قیامت که خود وعده کرده ای ولسوف یعطیک ربک فترضی، ای محمد زود است که من ترا بیرق شفاعت میتم تا آن زمانی که اگر تو از من راضی نشوی من بیرق شفاعت را از دست تو نمیگیرم. خدایا از این شفاعت پیغمبرت اهل این امتات برخوردار بساز. خدای مهربان روز به روز، ساعت به ساعت، دقیقه به دقیقه امت رسول اکرم در روی دنیا صفش زیادتر بساز. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرانی که در اینجا خیر احسان ها کردند، خدای خیر احسان ها را به درگاهش مقبول بسازد. مرادها و مطلوب هایی که دارن برآورده خیر، بیماری هایی که دارن خدای با بیماری های شفای کامل، شفای عاجل نصیب و روزی کند. یکی از بیماری ها اینجا بابای شفیع که محله ما چندین سال از بیمار است، نشستگی است. خدای شفای کامل و شفای عاجل این بنده هم نصیب و روزی بسازی. گذشتگانی که از ما و شما گذشتند از این